آیا شما میخواین از سوشل میدیا درآمد داشته باشین؟ آیا شما میخواین بدون از اینکه $1 مصرف کنین از سوشل میدیا با شما پول بیاید؟ آیا شما میخواین ویدیو شما زیاد ویو بگیره، زیاد لایک بگیره و چینل شما مانتایز باشه؟ مانتایز به این معنی که هر چقدر که بالای ویدیو شما اعلانات به در مقابل از او با شما پول پرداخت میشه. دوستان امروز 7 نکات خیلی مهم همراه شما شریک میسازم. اگر همین 7 نکات شما در نظر بگیرین یقینا گفته میتونم که شما از سوشل میدیا درآمد به دست آورده میتونید. موضوع مهم اول دوستا این است که شما باید پیش خود بشینین فکر کنین شما در کدام چیز استعداد و لیاقت دارین. هر کدام شما در یک بخش استعداد دارین. چه در بخش دکترین بوده میتونه، بخش روانشناسی بوده میتونه، بخش تجارت بوده میتونه، بخش هواشناسی بوده میتونه و بخش سپورتس شده میتونه و بخش گیم شده میتونه. باید اول شما بشینید این را فکر کنید که شما در کدام موضوع در کدام پوینت قابلیت دارید. هر وقتی قابلیت با شما معلوم شد، بعد از این شما باید این را تحقیق بکنید که مردمایی که من این ویدیو را جور میکنم اونا آیا این فعالیت های شما را دیده اونا متاثر میشن یا خیر؟ آیا مردمایی که ویدیو شما را میبینه اونا این رقم کانتنت این رقم ویدیو را خوش میکنن یا خیر؟ دوستا اولین موضوعی که بسیار مهم است او است که موضوع چینل شما معلوم باشه. چینل های امروزی چرا مردم میگن که 2 سال از ما فعالیت انجام میتم ویدیو ما وایرال نمیشه، ما پول به دست آورده نمیتونم؟ به خاطر ازی که اونا یک روز یک موضوع ویدیو میندازه، دیگر روز دیگه ویدیو دیگر روز دیگه ویدیو. مردم ها حیران میباشن که این چینل از چه بحث میکنه. چینل شما باید موضوعش مشخص باشه. او موضوع باشه که شما لیاقت داشته باشین و بهتری است که او با مردمایی که شما این ویدیو را جور میکنین، این کانتنت های خود شما جور میکنین، باید اونا علاقه دیدن این رقم ویدیو را داشته باشه. یک موضوع دوم، شما یک سوشل میدیا پیج ست اپ میکنید. ما امروز راجع به این بحث میکنیم که از صفر شما چگونه سفر سوشل میدیا خود شروع میکنین. سوشل میدیا پیج ست اپ میکنید. البته هدف ما اینجا پیج نیست بلکه پیجز است. هم در فیسبوک، هم در یوتیوب، هم در توییتر، هم در تیک تاک، هم در اینستاگرام، سنپ چت و سایر سوشل پلتفرم ها. و در هر جای باید یک نام باشه دوستا. این رقم نباشه که فیسبوک شما یک نام باشه، اینستاگرام شما دیگه نام باشه، یوتیوب شما دیگه نام باشه، تیک تاک شما دیگه نام باشه. نو. و نام پروفشنال باشه. کدام نام شوقی دوستا اوجا باید نباشه. چی باشه؟ نام پروفشنال. و نام طور باشه که کچی باشه. مردم ها اگر او نام بخوانند دلش یعنی مجبور شون که یک دفعه بالای از او کلیک کنند. این رقم یک نام باشه ولی نام رسمی باشه. و همچنان یک تریکی که در اینجا امرای شما شریک میسازم، هر وقت شما فکر کنید که سوشل میدیا پیج جور میکنین، یک اپ است روی اسکرین شما دیده میتونید. ما را میگم لینک تری و اپ دیگه است ما میگم beacons.io. یا همین رقم بازی اپ های دیگه هستن که اونا را میمانیم با پیسه هستن. شما میتونین همراه لینک تری یک وبسایت کوچک جور کنین فری و مکمل سوشل میدیا خود در اینجا شما یک جای بسازین. این به این معنی است که هر وقت شما اگر در یکی از سوشل میدیا شما بره لینک تری شما باشه بالای از کلیک کنه، همزمان میتونن که کل سوشل میدیا شما کل سوشل پلتفرم شما دیده بتونه. اگر شما روی اسکرین لینک تری جواد یونیورسیتی رو ببینین دوستا، ما همین لینک در یوتیوب هم گذاشتیم، در فیسبوک هم گذاشتیم، در اینستاگرام هم گذاشتیم، در تیک تاک هم گذاشتیم، در هر سوشل پلتفرم ما همین لینک گذاشتیم. یعنی یک شخص هر وقت یکی از سوشل میدیا میره اوجا یک راه پل ارتباطی به است که دیگه سوشل میدیا بره. اگر در اوجا رفت دیگه پل ارتباطی است که دیگه سوشل پلتفرم بره که یک نفر مکمل آگاهی حاصل میکنه و در هر سوشل میدیا به چه پیدا میشه؟ انگیجمنت. همین خاطر است که یک نفر شاید در وان تایم کل سوشل میدیا به چه کنه؟ کلیک کنه. موضوع سومی دوستا ویدیو است. شما چگونه ویدیو جور کنین؟
در اینجا دوستا بسیار سوء تفاهم صورت میگیره. ببینین سفر سوشل میدیا شما در یک روز دو روز شما جا رسیده نمیتونه. هیچ وقت کوشش نکنین بار اول شما DSLR کامera بگیرید. بار اول امی ویدیویی را که امروز شما میبینید مکمل فری ما با شما راه را نشان بدم که چگونه سفر خود فری شروع کرده میتونین. یکیش هم با پول نیست. هر کدام شما کامرای موبایل دارید. از طریق کامرای موبایل شما میتونین ویدیو را شروع کنید. دوستای مستر بیست روی اسکرین شما میبینید. این نفر تا 6 ماه باور کنین 500-600 ویدیو از هم ویو نمیگرفت. و ویدیو از را ببینید که هر ویدیوش بالاتر از 100 میلیون امروز ویو میگیره. هر ویدیوش بالاتر از 100 میلیون ویو امروز میگیره. یعنی در ابتدا هیچ به این معنی نیست که یک دفعه شما وایرال شوین، ویدیو شما لایک بگیره، شما پول به دست بیارین. نو. بار اول هیچ گونه شما پول پرداخت نکنید، از طریق کامرای شما یک ویدیو میگیره. و هر وقت شما ویدیو گرفتین من سایت ها را به شما نشان میدم که فری است. از طریق از شما میتونید ویدیو خود ادیت کنین. اگر در کامپیوتر ادیت میکنین، کسانی که افغانستان هستند شما میتونید که فری پیش کامپیوتر کار رفته 200-300 افغانی یک طول از با نام پریمیم پرو. اگر کسی مک استفاده میکنه او طول دیگه است فاینل کت پرو و اینا را خود مک است و بخاطر اینا را بهترین اپ که فری است چیز وی این نام داره. از طریق وی این هم در کامپیوتر شما ادیت کرده میتونید ویدیو خود، هم در موبایل it's free. و همچنان شما میتونید که تامنیل جور کنین و به خاطر تامنیل شما فوتوشاپ استفاده کرده میتونید او هم شما فری به دست آورده میتونه. و یا بهترین اپ به خاطر تامنیل که این فری است canva.com. هر وقت ویدیو شما از طریق ازی جور شد، بعد از او دوستان ما شما میم اودیو شما هم باید صحیح باشه، به خاطر ازی که دوستان هر وقت صدای شما را کسی میشنوه باید نوایز نباشه. امی صدای ما را شما میبینین از بیرون 0% صدا را شما نمیشنوین، تنها و تنها صدای ما است. در حقیقت وقتی که این ویدیو را میاره جور میکنم 4 طرف سر صدا است. اینجا اپ است که از طریق از شما میتونین که ساوند را دیکریس کنه. ادوبه از خود یک سایت داره دوستا، از طریق از شما میتونین که نوایز کانسلیشن داشته باشین. و به خاطر ازی من میفهمم بعضی اپای پرچیز شما یک مایک بگیرین با نام بایا است دوستا. با نام بایا مایک است که هم با موبایل های اندروید هم با iOS دیفرنت مایک میاد. هر کدامش اگر شما خریداری میکنین اتومات نوایز کانسل بباشه، یعنی صدای بیرون نمیاد. و دو مایک را دو کمپانی را به شما ریکمند میکنم. یکیش از بایا، اگر پیسه زیاد دارین بعد از اون رادا گرفتن میتونن، ولی بار اول ما رادا که من میاره استفاده میکنم با شما ریکمند نمیکنم. این بسیار قیمت است، $500-600 قیمت ازی است. این را میمانیم شما میرین بایا 200-300 افغانی یا نزدیک 1000 افغانی این بایا مایک میگیرین که وایرلس میباشه، نوایز سر و صدا نمیه. از طریق ازی شما بس ویدیو گرفتم، آدیو گرفتم میتونم. هر وقت هم شما ویدیو گرفتین آدیو شما هم صحیح باشه، بعد از این موضوع چی میه؟ ادیتینگ دوستا. هر چقدر شما یک ویدیو عالی بگیرین، اگر ادیتینگ شما ضعیف باشه، اگر ادیتینگ شما صحیح نباشه، دل مردم خسته میشه. و در اینجا یک پوینت خیلی مهم امروز شما شریک میسازم. قبل از اینکه پوینت شریک بسازم، این ویدیو را شریک بسازن همراه دوستای خود، به خاطر از اینکه خیلی موضوعات جالب و مهم امروز شما شریک میسازم که مردم تشویق شون و دوستای ما خصوصا افغانستان هستن از بیکاری رنج میبرن که این سفر سوشل میدیا خود اقلا شروع کنه. پوینت مهم دوستایی که مردم ویدیو را شما که میبینن 2 دقیقه 2.5 دقیقه بعد چشم مردم یک چیز دیده خسته میشه. همیشه باید در ویدیوهای شما عکسای متفاوت بیاید. راجع به هر موضوع صحبت میکنین، از همون موضوع کوشش کنین عکس بیاید، از همون موضوع کوشش کنین ویدیوش بیاید، از همون موضوع کوشش کنین انیمیشنش بیاید. و عکس‌ها و ویدیو را اگر از دیگه مردم ما میگیریم این خود کاپی رایت میاد، ویدیو ما شما دیلیت میشه. به خاطر ازی ما چه کار میکنیم؟ 2 وبسایت ها را فری به شما نشان میدم، pixel.com و pixabay.com. هر 2 وبسایت فری است بدون کاپی رایت استرایک بالا شما نمیه. هم از اینجا ویدیو گرفته میتونین، هم از اینجا عکس گرفته میتونین. و راجع به هر وقتی که ادیت میکردین، راجع به هر موضوع اگر گپ میزدین
as example به طور مثال شما عکس از اون موضوع را میارین، ویدیوی از اون موضوع را بیارین تا که چشم مردم خسته نشه و ویدیوی شما را دیده بره. دوستا 2 پوینت های آخری که من همراه شما شریک میسازم بسیار مهم است، اینا متوجه باشید. پوینت مهمی است که چی وقت شما کانتنت خدا پست بکنه. مردم را من میبینم چاشتم کانتنت پست میکنه، صبح ویدیو را پست میکنه، 12 بجه شب ویدیو پست میشه. نو دوستا، بهترین تایمینگ به خاطر پست کردن کانتنت شما از ساعت 4 الی 6 پی ام و از ساعت 6 الی 10 پی ام، یعنی دیگر 6 بجه بیست تایم از 4 الی 6 یا 5 الی 6 بین ازی، به خاطر ازی که همه مردم از وظیفه خسته میاین، خانه می باشن، استراحت میکنن 1 ساعت یا 1.5 ساعت تا خستگیش برای بعد از شاید مردم ها دیگه وظیفه داشته باشن یا سپورت کنن. سو دمی 1 ساعت هر کس کوشش میکنه در سوشل میدیا باشه. و همچنان بهترین تایم دیگه بین 9 الی 10 بجه شب است. 10 الی 9 الی 10 بجه شب، به خاطر ازی که این یک نیچر انسان از لحاظ روانشناسی. هر وقت که شما طرف مثلا خواب میشین شب باشه، یک دفعه هر کدام شما سوشل میدیا خود چک میکنین، رایت؟ یک نیچر انسان است. هر کدام شما که ویدیو میبینین قبل از اینکه شما میخوابین هر شب یک دفعه سوشل میدیا خود چک میکنین و امی بیست تایم است که شما ویدیو خود دمی 2 تایم اپلود بکنید. دوستو یک بحث خیلی دور و دراز اگر راجع به این صحبت کنم که 2-3 تایم های دیگر روز است که در وقت شما ویدیو خود پست بکنین، او باز که کم ربط میخوره به ایمیل مارکتینگ، در وقت ما نمیره. ولی امی 2 تایمینگ بیست تایمینگ است که شما ویدیو خود پست بکنین. و بونس یکی از پوینت های مهمی که حال ما برای شما شریک میسازم او چی است؟ TTT. دوستایی که ویدیو را تا اینجا ندیدن مهمترین پوینت اونا میس کردن. تریپل تی شما باید صحیح باشه که بیش از حد مهم است. تایتل، تامنیل and text. تایتل به این معنی است که هر وقت شما ویدیو پست میکنید دوستا، بالا از او یک چیزی که در عنوان که نوشته میکنید باید عنوان شما کچی باشه. عنوان شما طور عنوان نوشته باشه که یک نفر عنوان خونده یک دفعه ویدیو شما را ببینه. اکثر مردم ها را دیده باشین که اونجا نوشته می باشه که رئیس جمهور اشرف غنی فوت کرد. بسیار یک عنوان اگر دل شما این گواهی بده که دروغ است، یک دفعه او را کلیک میکنید. یعنی یک موضوع را اون نوشته میکنید، یک عنوان نوشته میکنید که شما مجبور و مکلف میباشین که بالای زو کلیک کنید. دوم تامنیل و عنوان شما دوستا کاپی پیست نباشه. و یک تریک دیگه به شما نشون میدم، بهترین عنوانی که به شما ایدیا بده دوستا چی است؟ چت جی پی تی. چت جی پی تی را شما افغانستان هم کار میکنه، هر جای دیگه اونجا اگر نوشته کنین که موضوع را بگین راجع به موضوع، بهترین عنوان خود چت جی پی تی با شما نوشته میکنه، امور انتخاب کرده میتونه. بعد از ما میم تامنیل. تامنیل دوستا هم یکی از بسیار مهم است که ثابت تامنیل نبوده. تامنیل به این معنی که هر ویدیو را که پست میکنیم بالا از یک پیکچر مانده میشه که بالا از این پیکچر کلیک میکنه ویدیو شروع میشه، که او مهم 80% مردمان که جلب توجه از این میسازه که بالا ویدیو شما کلیک کنه. کار چی است؟ امی کلش برکت تامنیل است دوستا. و تامنیل شما هم تایتل، بهترین موضوع تایتل از مکمل ویدیو که بسیار جالب ترین نکته بود امور شما در تامنیل نوشته میکنه. و تامنیل بهترین یک وبسایت فری را به شما نشان میدم که است canva.com دوستا. شما میتونید در canva.com فری یوتیوب تامنیل، اینستاگرام تامنیل و هر رقم تامنیل که شما بخواین اموج سایزش میباشه دوستا. نظر به سایز تامنیل جور میکنه، چون سایز هر سوشل میدیا فرق است. از یوتیوب تامنیل فرق میکنه، از اینستاگرام فرق میکنه، از فیسبوک فرق میکنه. سو هر تامنیل هر سوشل میدیا را میخواستین نوشته میکنید در سرچ بار کنوا با شما او رقم تامنیل پرینت میکنه. و موضوع مهم است که تگز است. ببینید موضوع شما فکر کنید راجع به کرکت است، ریلیونت کرکت، او تگز هایی که یعنی اون موضوعاتی که زیاد سر میشه امور شما باید تگ داشته باشه. هشتگ از ماست. راجع به کرکت شما نوشته میکنید که کرکت افغانستان، کرکت بورد، افغان کرکت تیم، ICC کرکت و یا IPL، هر موضوع باشه امو مربوط امو موضوع شما، هر تگی که بسیار مهم باشه
امو هشتگ شما باید برسانید که it's must و بسیار مهم است. و موضوع آخری و بهترین موضوع از همه ای است که دوستا سوشال میدیا شما که این سفر شروع میکنین، این به این معنی نیست که کار یک روز و 2 روزه نیست. اکثر دوستایی که 90% که دوستا در سوشال میدیا ناکام میشن میفهمید ریزنش ریزنش دل از او تنگی میگیره. اونا میخوان باید در یک ماه فالوورام در 1 لک برسه، ویوم در میلیون برسه، با ما هزاران دلار درآمدم به نو دوستا. مستر بیست اگزمپل از دوستا بالاتر از 200 میلیون فالوور داره، تا 6 ماه ویدیوش 500 ویوم نمیگرفت. امروز در یک روز 100 میلیون ویو میگیره ویدیوش. 100 millions in one day دوستا. شروعات و ابتدای هر کدام شما سخت باشه، ولی با مرور زمان آهسته فکر کن که روز 20 فول لایک بیاید، 40 بیاید، 100 بیاید، دل شما را تنگی نگیره. 1 سال 2 سال بعد ایدت لک میرسه دوستا. ویدیو اول شما را اگر ببینید شما در یوتیوب است، ببینید چقدر پروفشنالیسم بود. و ویدیویی که ما امروز میاره شما میبینید، این ویدیو را ببینید چقدر فرق داره. It takes some time. حوصله داشته باشین. Everything is possible. ویدیو بعدی ما راجع به این باشه که شما چقدر باید ویوز داشته باشین، چقدر فالوورز داشته باشین، چقدر لایک باشه، چقدر کامنت باشه که شما بتونین که چینل خود مانیتایز کنین. بعد از این بالای هر ویدیو شما که ادورتایزمنت اعلان میه با شما درآمد می باشه. میبینیم در ویدیو بعدی دوستا.